طرز تهیه چیکن ناگتس خانگی. مواد لازم: سینه مرغ 800 گرم، نان توست 5 عدد، شیر 1 پیمانه، سیر رنده شده 1 قاشق غذاخوری، پودر فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری، آرد ذرت 4 قاشق غذاخوری، نشاسته ذرت 2 قاشق غذاخوری، تخم مرغ 2 الی 4 عدد، آرد سوخاری به مقدار لازم، پودر زردچوبه 1 قاشق غذاخوری که در صورت تمایل هستش، آرد معمولی به مقدار لازم. ابتدا گوشه های نون توست ها رو ببرید و نون توست ها رو به قطعات مکعبی تقسیم بکنید. سپس شیر رو به نون توست ها اضافه بکنید، مخلوط بکنید و بذارید کنار تا توی شیر خیس بخورن. سینه مرغ رو به قطعات مکعبی ببرید. سپس سینه مرغ بریده شده رو داخل دستگاه غذاساز بریزید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید. سپس دستگاه غذاساز رو روشن کنید تا مرغ ها به صورت چرخ شده در بیان. سپس سیر رنده شده رو به مرغ ها اضافه بکنید. همچنین فلفل سیاه رو اضافه بکنید. همچنین نون توست خیس خورده در شیر رو نیز به مرغ اضافه بکنید. دوباره در دستگاه غذاساز رو گذاشته و کاملا مواد رو با هم مخلوط بکنید تا مواد به شکل یک خمیر در بیاد. سپس مواد رو از دستگاه غذاساز داخل ظرف دیگه منتقل بکنید. نشاسته ذرت و آرد ذرت رو اضافه بکنید و کاملا مواد رو با استفاده از دستتون ورز بدید تا مخلوط بشن. روی یک سینی رو کاغذ شیرینی پزی بکشید. دستتون رو کاملا چرب بکنید و شروع کنید از مواد مرغ تیکه های چیکن ناگتس رو فرم بدید. میتونید از قالب های مختلف نیز برای فرم دادن به چیکن ناگتس استفاده بکنید. منتها یه مقدار سخت‌تر هستش. باید قالب رو کاملا چرب بکنید. دستاتون هم کاملا چرب باشه. اگر کار با قالب براتون سخت هستش میتونید با استفاده از دستتون تیکه های چیکن ناگتس رو به راحتی فرم بدید. جداگانه 2 الی 4 عدد تخم مرغ رو بزنید تا کاملا لخته بشه. زردچوبه رو به پودر سوخاریتون اضافه بکنید برای اینکه رنگ چیکن ناگتسامون زردتر بشه. میتونید این کارو نکنید. چیکن ناگتس های آماده شده رو اول به آرد معمولی آغشته کنید. سپس داخل تخم مرغ بغلتونید و بعد از اون داخل آرد سوخاری بغلتونید و کنار بگذارید. تمام چیکن ناگتس ها رو به این شکل درست بکنید. در این مرحله میتونید مقداری از چیکن ناگتس ها رو داخل فریزر قرار بدید و هر موقع که خواستید آماده بکنید و یا اینکه میتونید مستقیم چیکن ناگتس ها رو سرخ بکنید. چیکن ناگتس های آماده شده رو به روغن داغ اضافه بکنید. مقدار روغن داخل تابتون یه مقدار بیشتر از حد معمولی باشه و دو طرف چیکن ناگتس ها رو کاملا طلایی بکنید. شعله معمولی رو به بالا باشه، خیلی شعله رو زیاد نکنید.
بعد از طلایی شدن چیکن ناگتس ها اونا رو داخل دستمال کاغذی حوله‌ای قرار بدید تا روغن اضافهشون کشیده بشه. چیکن ناگتس ها آماده سرو هستن. میتونید با سس تند و یا کچاپ و یا هر چیز دیگه‌ای که میل دارید سرو بکنید.